بعضی آدما وقتی که میرن فقط یک نفر نیست که از زندگی ما کم میشه، انگار بخشی از خود ما هم همراهش کوچ کرده. درود بر تو که چند دقیقه از شلوغی دنیا فاصله گرفتی تا با یکی از تلخترین و در عین حال بیدار کننده ترین غزلهای حافظ با من همسفر باشی. امیدوارم هر اندوهی که این روزها روی قلبت سنگینی میکنه به دانشی تبدیل بشه که راه آیندت رو روشن‌تر کنه. قراره با غزلی روبرو بشیم که درباره از دست دادن، اما نه فقط از دست دادن یک انسان، بلکه درباره فهمیدن یک حقیقت بزرگ در زندگی، حقیقتی که خیلی از ما دیر متوجه اون میشیم. شاید برای تو هم پیش اومده مدتی از رفتن یک نفر گذشته، اما هنوز وقتی از کنار یک خیابون خاص رد میشی، وقتی آهنگی رو میشنوی یا حتی وقتی بوی خاصی به مشامت میرسه، ناگهان همه چیز زنده میشه. انگار زمان عقب میره، انگار اون آدم هنوز همونجاست. جالبه که گاهی درد رفتن آدم ها از خود رفتنشون نیست، از اینه که ما باور کردیم که قرار بوده موندنی باشن. خیلی از رنج‌های زندگی از اتفاقات تلخ نمیاد، از توقعی میاد که از جهان داشتیم. ما تصور میکنیم بعضی دوستی‌ها همیشگی‌اند، بعضی عشق‌ها پایان ندارند، بعضی روزهای خوب تکرار میشن، اما زندگی قانون دیگه ای داره، قانونی که اغلب تا زمانی که ضربه نخوریم اون رو نمیفهمیم. حافظ در این غزل دقیقاً از همین نقطه آغاز میکنه. در ظاهر شعری درباره دوری یک یار، اما هرچی جلوتر میریم متوجه میشیم موضوع خیلی عمیق‌تر از یک عشق زمینیه. اینجا صحبت از وابستگی های انسانه، صحبت از دلبستگی به چیزهایی که تصور میکنیم متعلق به ما هستن. و شاید مهمترین سوال این غزل همین باشه: اگر روزی اون چیزی که تمام خوشبختی ما رو به خودش گره زده از زندگی بره بیرون، آیا هنوز میتونی راهی برای ادامه دادن پیدا کنیم؟ و دقیقاً به همین دلیله که اینجا فقط درباره فال حافظ صحبت نمی کنیم. توی این کانال شعر حافظ ابزاریه برای شناخت انسان، برای فهم رابطه ها، برای درک رنج ها و برای پیدا کردن نوری در میون تاریک ترین لحظه زندگی. قرار حافظ ما رو به سفری ببره که از حسرت آغاز میشه و به بیداری قرار ختم بشه. حالا هوای این غزل فضای ایستادن کنار ویرانه های یک خاطر است. نه خشم در اون دیده میشه و نه شکایت. بیشتر شبیه کسیه که پس از طوفان آروم روی سنگی نشسته و به مسیر طی شده داره نگاه میکنه. توی این شعر حس فقدان وجود داره، اما ناامیدی درش نیست. اندوه هست، اما فروپاشی نیست. گویی حافظ پذیرفته که برخی نعمتها برای همیشه به ما داده نمیشه. اونها فقط از کنار زندگی ما عبور میکنن تا چیزی به ما بیاموزن. محور اصلی این غزل رهایی از توهم مالکیته، اینکه هیچ زیبایی، هیچ رابطه‌ای و هیچ دوران خوشی تضمین ابدی نداره. با این مقدمه خواستم ذهنتو آماده کنم برای شنیدن غزل 216 از لسان و غیب حافظ شیرازی. چند ثانیه‌ای سکوت میکنم تا در کنار تمام شلوغی‌های ذهنت فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردی آماده ای بریم سراغ غزل امروز که میگه:
آن یار کزو خانه ما جای پری بود، سر تا قدمش چون پری از عیب بری بود. دل گفت فروکش کنم این شهر به بویش، بیچاره ندانست که یارش سفری بود. تنها نه ز راز دل من پرده برافتاد، تا بود فلک شیوه او پرده دری بود. منظور خردمند من آن ماه که او را با حسن ادب شیوه صاحب نظری بود. از چنگ منش اختر بدمهر به در برد، آری چه کنم دولت دور قمری بود. عذری بنه ای دل که تو درویشی و او را در مملکت حسن سر تاجوری بود. اوقات خوشان بود که با دوست به سر رفت، باقی همه بی حاصلی و بی خبری بود. خوش بود لب آب و گل و سبزه و نسرین، افسوس که آن گنج روان رهگذری بود. خود را بکش ای بلبل از این رشک، که گل را با باد صبا وقت سحر جلوه گری بود. هر گنج سعادت که خدا داد به حافظ، از یمن دعای شب و ورد سحری بود. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر بیت به بیت و پیام کلی و در آخر فال این غزل برای امروز من و تو. توی بیت اوله که میگه اون محبوبی که حضورش خونه ما رو سرشار از لطافت و زیبایی کرده بود، از سر تا پا پاکی و زیبایی به نظر میرسید. گاهی یک انسان وارد زندگی ما میشه و کیفیت جهانمون رو تغییر میده و میگه خونه همون خونه است، شهر همون شهره، اما حضور اون رنگ همه چیزو عوض کرده. توی روانشناسی ذهن انسان تمایل داره کسایی رو که دوست داره ایدئال سازی کنه. این بیت تصویری از همون مرحله ذهنیه، زمانی که معشوق نه یک انسان معمولی بلکه نماد تمام زیبایی هاست. دل گفت فروکش کنم این شهر به بویش، بیچاره ندونست که یارش سفری بود. میگه دلم تصمیم گرفته بود به امید حضور اون توی این شهر بمونه، غافل از این که اون مسافر بود. چه تعداد از تصمیمای مهم زندگی رو که بر پایه چیزهای موقتی گرفتیم، چه تعداد از برنامه‌هایی که بر اساس آدم‌هایی ساختیم که قرار نبود بمونن. خیلی از رنج‌های انسان از اینجا آغاز میشه. ما روی چیزی سرمایه گذاری میکنیم که ذاتاً گذر است. تنها نز راز دل من پرده برافتاد، تا بود فلک شیوه او پرده دری بود. فقط راز دل من فاش نشد. از قدیم رسم روزگار همین بوده که پرده ها رو کنار بزنه. زندگی اسرار رو پنهون نگه نمیداره. دیر یا زود حقیقت خودشو نشون میده. رابطه ها، نیت ها، وابستگی ها و حتی ضعف‌های خودمون یکی از دردناکترین اما ضروری ترین کارهای زمان آشکار کردن واقعیته. توی بیت بعدی که میگه انتخاب من کسی بود که علاوه بر زیبایی فهم و وقار هم داشت. جذابیت واقعی فقط در ظاهر نیست. اونچه یک رابطه رو موندگار میکنه بلوغ، درک و شخصیت. اینجا معیار انتخاب از سطح زیبایی عبور میکنه و به کیفیت روح میرسه. توی بیت بعدی ترجمه روونش اینه که میگه بخت ناسازگار اون از من گرفت، شاید زمان خوشبختی من کوتاه بوده. گاهی همه چیز رو درست انجام میدیم اما نتیجه مطابق انتظارمون نیست. این بیت دعوتیه به پذیرش بخشی از زندگی که خارج از کنترل ماست. عذری بنه ای دل که تو درویشی و او را در مملکت حسن سر تاجوری بود.
ای دل سخت نگیر، تو درویش بودی و او در سرزمین زیبایی پادشاهی میکرد. یعنی چی؟ یعنی بلوغ عاطفی زمانی آغاز میشه که به جای جنگیدن با واقعیت اونو ببینی. پذیرش همیشه به معنای تسلیم نیست، گاهی به معنای پایان دادن به فرسایش روحه. اوقات خوش آن بود که با دوست به سر رفت، باقی همه بی حاصلی و بی خبری بود. بهترین لحظات زندگی همون زمانهایی بود که در کنار یار سپری شد. ارزش زندگی رو کیفیت ارتباطات تعیین میکنه، نه تعداد موفقیت ها. در پایان عمر انسان بیشتر از هر چیز لحظه های مشترک رو به یاد میاره. خوش بود لب آب و گل و سبزه و نسرین، افسوس که آن گنج روان رهگذری بود. همه چیز زیبا بود، اما افسوس که اون گنج ارزشمند رهگذر بود. زیبایی جهان در موندگاری اون نیست، در تجربه کردن اونه. گل برای همیشه نمیمونه، اما عطرش میتونه سالها در حافظه باقی بمونه. جالبه دیگه، نه؟ اون حافظه بویایی که من و تو داریم. خود را بکش ای بلبل از این رشک، که گل را با باد صبا وقت سحر جلوه‌گری بود. بلبل از حسادت میسوزه، چون گل در سحرگاه با نسیم صبحگاهی هم نشینه. مقایسه کردن یکی از بزرگترین دزدهای آرامشه. هرگاه نگاه ما به داشته‌های دیگران قفل شد، لذت زندگی خودمون از دست دادیم. هر گنج سعادت که خدا داد به حافظ، از یمن دعای شب و ورد سحری بود. هر خیری که نصیبم شد، نتیجه نیایش شبانه و بیداری های سحرگاهیم بوده. پایان غزل ناگهان جهت نگاه رو تغییر داره میده. حافظ میگه راه نجات از فقدان چسبیدن بیشتر به آدم ها نیست، بازگشت به درون خیشه، جایی که آرامش واقعی شکل میگیره. و ببینیم پیام کلی غزل چیه. این غزل میگه بزرگترین اشتباه انسان اونه که چیزهای موقتی رو دائمی تصور میکنه. آدما میان، دوران میگذره، شکوفه ها میریزن، اما اون چه از این عبورها در وجود ما ساخته میشه و باقی میمونه رشد واقعیه. و اون رشد واقعی زمانی آغاز میشه که به جای مالک شدن زیبایی‌ها قدر حضورشون رو بدونیم. در ظاهر این شعر مرثیه‌ای برای یک یار از دست رفته، اما در لایه پنهونتر موضوع اصلی یار نیست، وابستگیه. تمام غزل از یک سوال عمیق سخن میگه. اگر چیزی که دوستش داری از تو گرفته بشه، آیا هنوز خودت رو میشناسی؟ شاعر در پایان پاسخ رو پیدا میکنه، میگه منبع خوشبختی واقعی بیرون از انسان نیست، ریشه اون در درونه. و به همین دلیل غزل با حسرت آغاز میشه و اما با معنویت پایان پیدا میکنه. و اگر نیتی داشتی که اومدی فالشو بشنوی، این غزل به سراغت اومده، چون که احتمال داره در مرحله‌ای از زندگی باشی که چیزی رو از دست دادی یا در آستانه از دست دادن اون هستی. شاید یک رابطه، یک موقعیت، شاید تصویری که از آینده در ذهنت ساختی. و پیام این غزل عجیبه. نمیگه نگران نباش، نمیگه همه چیز برمیگرده، میگه که چیزی مهمتر از اون چه که از دست رفته در حال شکل گرفتنه. در روزهای آینده ممکنه متوجه اتفاقی بشی که ابتدا شبیه پایانه، اما بدون که آغاز نوعی بلوغ درونیه. الان زمان اونه که به جای تعقیب اون چه که رفته، به چیزی که در وجودت بیدار شده نگاه کنی. پاسخ بعدی زندگی احتمالاً از همونجا شروع میشه. و اگر بخوام جمع‌بندی کنم، گاهی ارزش یک انسان رو زمانی میفهمیم که دیگه بین ما نیست. گاهی قدر یک فصل رو وقتی میدونیم که تموم شده. اما زیبایی نگاه حافظ در اینه که ما رو در حسرت رها نمی‌کنه،
دست من و تو رو داره میگیره و از اندوه عبورمون میده. نشونمون میده که زندگی مجموعه ای از دیدارها و وداعاست و هنر انسان چنگ زدن به لحظه ها نیست، فهمیدن معنای اونهاست. به همین دلیله که حافظ فقط شاعر عشق نیست، اون معلم شناخت زندگیه. اگر این چند دقیقه باعث شد به یکی از خاطرهات، رابطه ها یا مسیر زندگی خودت از زاویه‌ای تازه نگاه کنی، یعنی این گفتگو و این پیام به هدفش رسیده. و اینو میخوام بدونی که این کانال بدون حامی مالی و بدون اسپانسر ساخته میشه و تنها سرمایه اون همراهی کسانیه که دوست دارن حافظ رو فراتر از یک فال سنتی بشناسن. و باور کن که بعضی موقع یک کامنت شما الهام بخش ویدیوی بعدی میشه. گاهی اشتراک گذاری یک ویدیو باعث میشه فرد دیگه دقیقاً در زمانی که به اون نیاز داره این پیام بشنوه. و اگر دوست داشتی در سفرهای بعدی ما میون لایه‌های پنهون شعر حافظ همراه من باشی، خوشحال میشم دوباره یکدیگر رو ببینیم، چون غزل بعدی درباره چیزیه که تقریباً همه انسان‌ها در مقطعی از زندگی با اون روبرو میشن. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.